گزیده ای از گزارشات و خبرهای کارگری در این هفته. با سلام و درود خدمت شما عزیزان بیننده و شنونده برنامه‌های رادیو پیام کانادا، امیدوارم هر کجا که هستید سلامت و تندرست باشید. در خدمت شما هستیم جهت تقدیم برنامه اخبار و گزارشات کارگری این هفته شنبه 9 الی جمعه 15 اسفند 1399. تا انتهای این برنامه نیز ما را همراهی کنید. سازمان عفو بین‌الملل خواهان تحقیقات مستقل کیفری در مورد قتل سوختبران شد. در این گزارش آمده است سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ایران به شکل غیرقانونی از قوای قهویه مرگبار علیه جمعی از سوختبران غیر مسلح در روز 4 اسفند در نزدیکی شهر سراوان در استان سیستان و بلوچستان استفاده کرده و بدین ترتیب اصل ممنوعیت سلب بی‌ضابطه حق حیات در حقوق بین‌الملل را به ترسی فاحش نقض کرده است. شهادت شاهدان عینی و خانواده های قربانیان همراه با فیلم های ویدیویی که توسط آزمایشگاه شواهد بحران سازمان عفو بین الملل مکانیابی و تایید شده اند نشان می دهند که در آن روز ماموران سپاه پاسداران مستقر در پاسگاه نظامی شمسر با سلاح گرم به سمت سوختبران غیر مسلح متعلق به اقلیت ستمدیده بلوچ شلیک کرده اند و باعث کشته و زخمی شدن چندین نفر شده اند. و اما تجمع اعتراضی کارگران قراردادی شرکت‌های توزیع برق کشور نسبت به عدم تبدیل وضعیت و سطح نازل حقوق در مقابل مجلس. اعتصاب کارگران راهن ورامین در اعتراض به عدم پرداخت به موقع حقوق و مطالبات و وضعیت ناروشن شغلی. پایان تحریم غذای کارگران کارخانه تولید آلومینیوم ایران پس از 1 هفته به دنبال دستیابی به بخشی از خواسته هایشان. ادامه اعتراضات کارگران بازنشسته صنعت فولاد نسبت به سطح نازل حقوق، عدم پرداخت به موقع حقوق و خدمات نامناسب بیمه با برپایی تجمع در مقابل استانداری های اصفهان و خوزستان. اعتصاب و تجمع کارگران پالایشگاه 5 پارس جنوبی نسبت به ممنوع الورود کردن تعدادی از همکارانشان. 9 روز اعتصاب و تجمع کارگران کارخانه لاستیک پارس ساوه برای افزایش حقوق و تعیین تکلیف با صندوق پسنداز علی‌رغم ترفندها و تهدیدهای کارفرما. تجمع اعتراضی کارگران بازنشسته هتل لاله تهران نسبت به عدم پرداخت مطالبات. اعتراض کارگران پیمانی پالایشگاه تهران نسبت به سطح نازل حقوق، تبعیض در پرداخت‌ها و عدم اجرای طرح طبقه‌بندی مشاغل. تجمع اعتراضی کارگران شهرداری ماهشهر نسبت به اجرای ناقص طرح طبقه‌بندی مشاغل در مقابل فرمانداری. تجمع اعتراضی کارگران شیر پگاه تهران نسبت به عدم بازگرداندن زمین‌هایشان و وعده‌های توخالی مسئولین در مقابل ساختمان قوه قضاییه. تجمع اعتراضی کارگران مدت موقت سازمان منطقه ویژه اقتصادی پتروشیمی نسبت به عدم اجرای طرح طبقه‌بندی مشاغل در مقابل دفتر مدیریت. ادامه اعتراضات کارگران بازنشسته سازمان تامین اجتماعی استان زنجان نسبت به سطح نازل حقوق با برپایی تجمع در مقابل ساختمان این اداره. کارگران بازیافت زباله شهرداری تهران قربانی درگیری‌های مسلحانه پیمانکاران. یکی از کارگران مجروح در این درگیری چنین توضیح می‌دهد:
ما زباله ها را در ساعت پایانی شب جمع‌آوری می کردیم که در همین حین یک گروه به ما حمله کردند و ما را با قمه و چوب مورد ضرب و شتم قرار دادن و این اتفاق چندین بار رقم خورده است و عملا ما امنیت خود را از دست داده بودیم. روز سه‌شنبه 12 اسفند رئیس مرکز عملیات پلیس امنیت عمومی تهران بزرگ در این خصوص به خبرنگار رسانه‌ای گفته است یکی از پیمانکاران عده‌ای از اراذل و اوباش را اجیر می کند و با سلاح سرد و شبه سلاح گرم به کارگران یک پیمانکار دیگر حمله ور می شوند و آنها را شبانه مورد ضرب و شتم قرار می دهند. و اما دزدی ایلنا خبرگزاری خانه کارگر از جیب خبرنگارانش. خبرگزاری ایلنا ایدی خبرنگاران را معادل 2 برابر پایه دستمزد پرداخت کرده است. تخلف کارفرمای این خبرگزاری در حالی است که متن مصوبه قانون کار به نسبت 1 سال کار معادل 60 روز آخرین مزد کارگر را رقم ایدی در نظر گرفته است. متن قانون در صورت لزوم پایه مزدی را مطرح می کرد، اما در متن قانون به آخرین مزد اشاره شده است. ضمن اینکه بر اساس قانون کار مؤلفه های دیگر مزدی همچون حق مسکن، حق خاروبار و بن کارگری از جمله مزایای اجباری مزد به حساب آمده و در نتیجه در تعریف مزد قرار می گیرد. این خبرگزاری خانه کارگر در حالی در اقدامی ضد کارگری حقوق کارگران شاغلش را پایمال کرده که اعضای خانه کارگر خود را حامیان کارگران نامیدند. اخیراً نیز مسئولین خانه کارگر برای انشقاق و تهدید اعتراض و تجمع بازنشستگان یک روز قبل از روز اعلام تجمع فعالان مستقل بازنشستگان اعلام تجمع کرده و در بی حقوق سازی کارگران و بازنشستگان همیشه نقش داشتند. تجمع اعتراضی معاضداران نسبت به بلا تکلیفی معیشتی و عدم حمایت دولت در مقابل فرمانداری. تجمع اعتراضی جایگاهداران سوخت استان اصفهان در مقابل استانداری. تجمع اعتراضی دانشجویان و کارکنان دانشگاه صنعتی بیرجند نسبت به ادغام با دانشگاه بیرجند در مقابل استانداری خراسان جنوبی. ادامه اعتراضات کشاورزان هشت بندی نسبت به افت شدید قیمت گوجه فرنگی و وعده‌های توخالی مسئولین. تجمع اعتراضی بازنشستگان بانک‌ها نسبت به سطح نازل حقوق و عدم اجرای کامل همسان‌سازی حقوق مقابل صندوق بازنشستگی بانک‌ها در تهران. تجمع اعتراضی فارغ التحصیلان مهندسی پزشکی دانشگاه آزاد بروجرد نسبت به عدم تعیین تکلیف گرایش در مدرک تحصیلی در مقابل دانشگاه علوم پزشکی استان لرستان. تجمع اعتراضی اهالی روستای اسلام آباد نسبت به نحوه واگذاری اراضی ملی در فرمانداری شهرستان اشکزر. تجمع اعتراضی اعضای مالباخته تاوانی مسکن کارگران برق منطقه‌ای تهران مقابل فرمانداری هشتگرد. تجمعات اعتراضی دامنه‌دار اهالی راوه نسبت به احداث معدن مس در نزدیکی روستای در منطقه‌ای در تهران. تجمع اعتراضی مرغداران استان کرمانشاه در مقابل استانداری. تجمع اعتراضی خریداران کامیون یک شرکت خودروسازی نسبت به عدم شماره گذاری آنان در مرکز تعویض پلاک کرمان. حساب‌های بانکی معلم کنشگر محمد علی زحمتکش را بستند. به دستور شعبه 9 اجرای احکام کیفری شیراز کلیه حساب‌های کنشگر محمد علی زحمتکش را بسته و وی را از 176 خدمات شهروندی محروم کردند. و اما بازگشت محمد رضا رمضان‌زاده به زندان بجنورد پس از مرخصی 10 روزه. صدور حکم غیابی زندان برای پروین محمدی. انتقال اسماعیل عبدی از بند 8 به بند 6
350 زندان اوین، بیانیه عمومی در اعتراض به پرونده سازی علیه جوانمیر مرادی و محاکمه وی، و اما کانون نویسندگان ایران، دادگاه تجدید نظر حکم 11 سال زندان آرش گنجی را عیناً تایید کرد. و برنامه این هفته را با اخبار مرگ و مصدومیت‌های ناشی از سوانح کار به پایان می‌بریم. جان باختن کارگر اداری برق سقز پس از قریب 1 ماه دست و پنجه نرم کردن با مرگ در بیمارستان، سوختگی 9 کارگر یک کارخانه شبکه صنعتی علی‌آباد زنجان در حادثه آتش‌سوزی و وخامت حال 3 نفرشان، جان باختن یک کارگر در ایران شهر در حادثه ریزش آوار، جان باختن یک کارگر جوان در اصفهان بر اثر گیر کردن سرش در دستگاه تزریق پلاستیک، جان باختن یک کارگر میانسال در مهاباد بر اثر سقوط در چاهک آسانسور، کشته و زخمی شدن 3 کارگر در ماهشهر زیر آوار، و جان باختن کارگری جوان در یزد در حادثه تصادف قطار. عزیزان بیننده، با تشکر از اینکه تا انتهای برنامه ما را همراهی کردین. تا دیداری دوباره، سلامت و پیروز باشید.